سلام خدمت دوستای عزیزم. امروز اومدیم موزه خودروهای تاریخی و خودروهای کلاسیک رو با هم ببینیم. فکر میکنم براتون باحال باشه. بریم داخل موزه رو با هم ببینیم بچه ها. قبل از اون کانال رو سابسکرایب بکنین، لایک بکنین که به من خیلی انگیزه میده که ویدیوهای بیشتری براتون بگیرم. بریم داخل ببینیم چه خبره. این سفره 7 سین زیبا. بریم ماشین رو ببینیم. این فضای زیبا.
این ماشین بنز قدیمیه، بنز.
بچه ها کانال من سابسکرایب بکنید، ویدیو رو لایک بکنید. قراره بیام کلی جای دیدنی یزد رو براتون فیلم بگیرم. لایک و سابسکرایبتون خیلی به من انگیزه میده بیام و جای مختلف و دیدنی رو بیشتر بهتون نشون بدم. ممنونم که تا آخرین ویدیو هم با من همراه بودی. خب تا ویدیو بعدی با این ماشین زیبا، خدا نگهدار.